ماجرای یار در خانه باز خیلی جالبه. مرثیه گمشده که ساخته شد، تیکه هایی از اون رو در تلویزیون نشون دادن. یه روزی من نمیدونم چجوری پیدا کردم، یه آقایی به من زنگ زد که من میخوام شما رو ببینم. قرار گذاشتیم، آمد پلو من، دیدم یه جوونیست با چهره‌ای که خیلی به جنوبی ها در واقع میخوره، بیشتر بهش میامد که مثلا آبادانی یا بوشهری یا اینجوری باشه، هم اعضای چهرهش و هم رنگ صورتشون. و بعد دیدم اینقدر نامه برای من آورد و گفتش که من در واقع دارم عقب اقوامم میگردم. شما اون فیلمو که ساختین، فکر کردم شما بتونید به من کمک کنید. من مادرم لهستانی بوده و پدرم یونانی و اقوام من رو در آشویتس کشتن. دایی، خاله، پدر بزرگ، اینا رو کشتن در آشویتس و من عقبشون دارم میگردم. اینا هم نامه هایی است که من به صلیب سرخ بین المللی نوشتم و نشونی این آدم ها رو دادم، ولی هیچ کدوم پیدا نکردم. حالا آمدم و میخوام شما اگه اطلاعاتی داریم به من کمک بکن. یک فتوکپی هم از نامه ها به من داد. بعد از اینکه من نامه ها رو دیدم که واقعا این مکاتبه کرده با همه اینجاها، اما خیلی چهرهش برام عجیب بود، برای اینکه میدم به چیزی که شباهت نداره، به اینکه یه آدمی که مادرش لهستانیا، به خصوص لهستانیا خیلی سفیدن، یه سفیدی خاصی دارن، که مادرش لهستانی باشه و پدرش یونانیه، این به قیافش نمیخوره. چجوریه جریان؟ موضوع جالب شد برام. با اون خانم آنا بورکوفسکا که بعداً تو فیلم مرثیه گمشده هست صحبت کردم. گفتم تو این خانمی که این میگه مادرشه میشناختی؟ گفتم که گفت بله. گفتم که بچه داشت چجوری بود؟ گفت چطور مگه؟ گفتم برای اینکه یه آقای آمده میگه من بچه اونم، ولی به نظرم قیافش اصلا نمیخوره به این مسئله. بعد شروع کرد برای من گفتن، آنا شروع کرد برای من گفتن، گفتش که ما رفیقم بودیم و این بچه دار نمیشد و یه کارگری داشتن جنوبی، یه زنی که خدمتگارشون بود و مال جنوب بود و فقیر بود، حامله شده بود و اینها باش قرار گذاشتن که بچه رو وقتی به دنیا آمد از همون اول به اینا بده و هیچ هم دیگه سراغش نیاد و این بچه اون بچه است که تازه من فهمیدم موضوع چیه. ولی چیزی که برای من جالب بود این بود که این آدم اصلا نمیخواست شک بکنه در این موضوع که مادرش لهستانیه. منم هرگز به روش نیاوردم، اما موضوع برای من موضوع آدمی شد که در واقع مادر واقعیشو نمیخواد بپذیره و آواره دنیاش عقب یه مادر دیگه میگرده که هیچ وقت پیدا نمیکنه و در این چیز تبدیل به یه آدم بی پشتوانه دلغکوار میشه. تا وقتی که اون آدم در ایران بود من به خودم اجازه نمیدادم این فیلمو بسازم، چون فکر میکردم از نظر عاطفی لطمه میزنم بهش. بعد از اینکه رفت فیلم رو ساختیم با یه آقایی که فکر میکنم یه فیلم فقط تهیه کرد، این کارم نبود. با مکافات فراوان فیلم ساخته شد که خیلی جالبه. باز دوباره این فیلم رو در مشهد ساختیم. این فیلم در زمان ساخته شدن
خیلی چیز نبود، اما بعدن که در مشهد دوباره نمایش داده شد دیدم چقدر شلوغ شده و چقدر طرفدار پیدا کرد. اون فیلم یار در خانه بود. در واقع یار در خانه و ما گرد جهان میگردیم. مادرم خواهر بزرگتر بود. با پدر و مادرش به شرق لهستان رفته بودن که جنگ شروع شد و لهستان رو نصف کردن. و بعدش هم ماجرای بردن به سیبری، اردوگاه کار و بالاخره آوردن اونها به ایران. حیف شد که من فیلم لهستانی‌ها رو تموم کردم. وگرنه حتما داستان زندگی مادر شما رو توی فیلم میگذاشتم. میخوام اول این نامه رو پیدا بکنم. شما باید حتما اون رو ببینید. خیلی جالبه. خب حتما وقت مادرتون به ایران آمد مثل خیلی از زنهای لهستانی دیگه یه شوهر خوب ایرانی پیدا کرد و همینجا موندگار شد. نه؟ بله همینطوره. اما پدرم ایرانی نبود. اصلا یونانی بود. متشکرم. دیمیتریادیس. چی؟ فامیل اصلی منم همینه. دیمیتریادیس. تو لاله‌زر یه مغازه کوچیک داشت. شیرینی و قهوه داغ و شیر کاکائو میدادن. اون روزا از پاتوقای خوب لاله‌زر بود. این عکس مادرمه. اینم پدر. در کوچه های عشق درست 1 سال پس از پایان جنگ ایران و عراق ساخته شد. دختر من که دانشجوی تئاتر بود با این آقای حمید فرخ‌نژاد همکلاس بودن و یک تعطیلات نوروز رو 5-6 تا از دانشجویان تئاتر با هم رفته بودن به آبادان. حمید که خودش آبادانی بود، حمید فرخ‌نژاد، اینا رو مهمون کرده بود اونجا و غیره. وقتی که برگشتن دخترم به من گفت که بابا یه سری عکس گرفته بود آورده بود. گفت ببین الان بعد از جنگ آبادان ویران شده است. این حتما تا 1-2 سال دیگه ساخته میشه. دیگه به این شکل نخواهد بود. بنابراین اگه یه فیلم بتونی بسازی راجع به این خیلی خوبه. من عکس‌ها نگاه کردم دیدم خیلی جذابه. برای فیلم. همیشه دوست داشت خودش زنگ مدرسه رو بزنه. من یک کسی یه کار خوب بکنه تو زندگیم هیچ وقت یادم نمیره. آقای عبدالله اسفندیاری رئیس بخش فرهنگی فارابی بود. یه روز رفتم پلو آقای عبدالله اسفندیاری، گفتم آقای اسفندیاری. گفت چیه؟ گفتم من میشناسی؟ گفت آقای اختیار داریم فلان. گفتم نه همینطوری کلی. گفت بابا، گفتم چند تا از بچه‌هایی که باید کار میکنن. من 25 سال تدریس کردم. از سال 46 تا 71. گفتم چند تا از این بچه‌هایی که باید کار میکنن سر کلاس من بودن. گفت آقا میدونیم این حرفا کدومه؟ گفتم ببین یه خواهش ازت دارم، منو نیاریم ببرین. من اون شوقی رو که دارم از دست میدم. وقتی هی برم بیام آخر اصلا دیگه نمیخوام فیلم رو بسازم. بذار من با این شوق و ذوق یه فیلم بسازم. گفت حتما. گفتم که سناریو که از من نمیخوای. گفت نه. فقط نمیخوای بگی چی میخوای بسازی؟ گفتم میخوام بگم آقا جنگ بوده، آبادان خراب شده، آبادان نمادی از ایران، بیاین این شهر رو درستش کنیم. گفت خب این که بد حرفی نیست. گفتم خب فقط به من مواد خام بدین، لابراتوار بدین و استودیو برای صدا. اینا رو من داشته باشم، بقیه بچه‌ها با من همکاری میکنن. گفت باش. هیچ هم از من نپرسید. خب من با 9 تا از بچه‌ها 1 سال پس از جنگ رفتیم به آبادان و فیلم در کوچه های عشق رو ساختیم. رفتیم آبادان، پدر فرخ‌نژاد هنوز زنده بود، برادرش هم بود و غیره. خب یه مقداری من تحقیق کردم و صحبت کردیم و بعد اونجا یک اتفاقی افتاد که برای خود من خیلی جذابیت داشت و اون این بود که من معمولا سناریوم ببینید هست خیلی دقیق هر پلانی رو مشخص میکردم، حتی زمانش رو. یعنی مثلا یادمه تو فیلم‌های کوتاه به خصوص اگه قرار بود یه فیلمی مثلا 15 دقیقه باشه میشد 15 دقیقه و 15 ثانیه یا مثلا 14 دقیقه و 50 ثانیه. متوجه هستید؟
تو این محدوده، خیلی دقیق پلان به پلان حساب میکرد. یه مشکل داشت، اینو به عنوان فیلمساز میگم که تجربه باشه برای دیگران. یه مشکل داشت و اون این مشکل بود، من نگاه میکردم بدم همه چی فیلم درسته اما بعضی جاها زنده نیست، اونقدر که میخوام زنده نیست. اتفاقا شاید این خاطره باز جالب باشه، میگم برای اینکه اگر برای فیلمسازای جوان بود چه باشه. من جوان که بود، یعنی قبل از انقلاب جشنواره فیلم تهران بود و اینا کارگردان‌ها و هنرپیشه‌های معروف رو دعوت میکردن. یه شب من که خیلی جوان بودم اون موقع، مثلا شاید حدود 30 سالم بود، سر میز شام این شانس رو داشتم که پهلوی کارگردان معروف انگلیسی آمریکایی جوزف لوزی نشسته بودم. جوزف لوزی که اون فیلمای اون خدمتگار و غیره رو با درک بوگارد ساختن، پهلوی جوزف لوزی نشسته بودم. همینطور من که حرف بزنیم من بهش گفتم که آقای لوزی من یه سوال از شما دارم. گفت چی؟ گفتم که من فیلمامو خیلی پلانامو دقیق حساب میکنم، دقیق همه چیزم رو کاغذ دقیق پیاده میکنم، اما حالا بعد از چند سال فیلم ساختن دیدم که در این حال که همه چی درسته ولی بعضی جا زنده نیست خیلی. حالا کم کم به خودم اجازه میدم که سر صحنه در واقع در اون چی که روی سناریو فکر کردم یه تجدید نظرم بکنم، تو صحنه نگاه کنم ببینم چی بهتر میشه از اون برداشت بکنم. خندید، گفت منم که جوان بودم همین مسئله بود. واقعا منم اول خیلی همه چیز رو دقیق چه میکردم ولی بعد کم کم به خودم اجازه دادم که سر صحنه هم بدیهه سازی بکنم. خب این دیدم به عنوان یه تجربه خوبی است که یه چیز دیگه ای در فرهنگ سینما هست، کامرا استیلو. کامرا استیلو به معنی خودکاره، یعنی دوربین خودکار. من اصولاً یه مقداری در واقع ماجراجویی کاری همیشه داشتم از نظر ساختار و غیره. فکر کردم که در کوچه‌های عشق رو به تکنیک کامرا استیلو بسازم. یعنی چی؟ یعنی هیچ رو ننویسم بلکه انگار یه فیلم مستند دارم میسازم، بیام و در صحنه همونجا برداشت بکنم. در صورتی که داستانی بود. اما قبلش در چند جا، یکیش هم تهران بود، یه هتلی بود سر سید خندان اونورا و جاهای دیگه، رفتم و از جوانایی که 20 و چند ساله بودن که حالا اینا تو شروع جنگ مثلا فرض بکنید 12 ساله، 10 ساله، 13 ساله غیره بودن، رفتم گفتم بچه‌ها میخوام برای من خاطراتتون رو از اون روز اولی که جنگ شروع شد چه خاطره‌ای دارید بنویسید برای من. حدود 150 تا خاطر کوتاه یه صفحه‌ای نوشته شد. من اینا رو خوندم و 2 تا چیز یعنی 2 تا چیز شکل گرفت تو ذهنم. یکی این بود که یکیشون که زنده مونده برگشته توی آبادان و توی این کوچه ها دوستایی که کشته شدن تو جنگ و غیره رو یادش میاد، عشق جوونی، عشق نوجوانیش رو یادش میاد و غیره و اینا رو میبینه همه رو این صحنه. شد بشه ولایه بیان در خونه و تیپ بندازن تو حیاط من محارمش ندارم از شما. چه عجب بچهای گلکمی هستین، برید دنبال کارتون. نه بابا دارید، نه ندارید. یکی دیگهش که یادمه که یه آقای عکاسی به من گفتش که رفتم توی خونه دیدم که یک خمپاره یا راکت خورده بالای سقف خونه و کف زمین یک کیک له شده هست با عکس دختر بچه و در واقع معلوم بود که جشن تولد چیزی بوده که یعنی میخوام بگم خطا اینجوری، ولی هیچ کدومو ننوشتم، فقط یادداشتای اینجوری برمی داشتم، سناریو نداشت. تنها فیلم من هست که عمدن میخواستم تکنیک کامرا استیلو رو تجربه بکنم. فیلم ساخته شد و یادم هست مثلا اینطوری بود،
ساخته شدن فیلم که آقای قلی‌پور که اون موقع مسئول تدارکات بود، یه روز که داشتیم می‌آمدیم دیدیم که بچه‌ها دارن توی کوچه این پوک فشنگا و این چیزای مال نارنجکا و اینا رو دارن باهاش جنگ بازی میکنن. آقا نمیخوای یه سکانس بذاری که جنگ تموم شده ولی باز این نسل بچه‌ها باز دوباره با اینا داره جنگ میکنه فلان. من همیشه گفتم این به اسم تو ثبته، من هر جا باشه این به اسم تو ثبته. به هر حال فیلم در کوچه‌های عشق یا اولین یا دومین، فکر میکنم اولین، شاید هم دومین فیلمی بود که در بخش نگاه ویژه جشنواره کن پذیرفته شد و اونجا نمایش داده شد و یک فریمش هم لازم نشد که این ور اون ور کنیم، کسی دست نزد. اما بذارید یک موضوع دردناک رو بهتون بگم. من توی سالن روسینی تو جشنواره کن نشسته بودم و واقعا نمیتونم بگم چجوری اشک ریختم. میدونید چرا؟ وقتی در کوچه‌های عشق ساخته شد و وقتی که فهمیدیم که قراره تو بخش نگاه ویژه جشنواره کن نمایش داده بشه، من با آقای نوذری رئیس لابراتوار ارشاد بود، یادتونه؟ بله نوذری یادتونه؟ قد بلندی داشت و خیلی بلند نبود ولی باریک بود. اونجا با نوذری که از قبل از انقلاب با من دوست بود گفتم نوذری جان این فیلم من یک کپی تمیز میخوام. همون موقع خدا بیامرزه آقای سیف الله داد و آقای منوچهر محمدی و آقای عسکرپور یه دفتری داشتن، اسمش یادم نیست چی بود. یادتونه شما؟ خب اونها با کانال 4 BBC یه قراردادی بسته بودن برای فیلمی درباره آوارگان شیعه کرد که از صدام فرار کرده بودن، آمده بودن بین پاوه و نوسود یه اردوگاهی بود. در جریانش بودید شما تقریبا. حالا قرار بود برم انگلیس اونجا اینو مونتاژ کنم. متوجه شدید؟ پس بعد میرفتم. کپی اولی که در آمد من نگاه کردم دیدم راشای من رنگاش خیلی خوب بود و این راشا رنگ ماسه، اصلا رنگ نداره. گفتم نوذری جان این چیه؟ گفت حالا سعی میکنم یه دونه بهتر برات بزنم. باز زد، باز دیدم همونه. من دیگه بعد میرفتم برای انگلیس. من دیگه کپی سومو گفتم تو رو خدا خودت نگاه کن این راشای من ببین رنگش خوبه. رفتم به انگلیس، فیلمو مونتاژ کردم. زمانش یه طوری بود که بعدش بعد میرفتم کن، جشنواره کن. یعنی من فیلمو توی سالن روسینی دیدم توی کن و دیدم رنگ از اون دوتا هم بدتره. واقعا گریه‌ام گرفت که یک دفعه آدم شانس داره که یه همچین موقعیتی براش فراهم بشه. اینو من دارم 1991. حالا اکرانش چجوری شد بذارید اونم براتون بگم. آخه ببینید من اینایی که بگم تبدیل به درد دل میشه. من نمیخوام درد دل کنم. من رفتم پلو آقای بهشتی، گفتم آقای بهشتی این فیلم توی بخش نگاه جشنواره کن بوده، هنرپیشه به اون شکل نداره، اما من دلم یه چیزی میخواد به عنوان فیلمساز که انواع فیلم‌ها رو میسازه، این اون 2 هفته‌ای که اون زمانا تو سینما میذاشتن 2 هفته میذاشتن در اون 2 هفته رو تو سینما بمونه، من بفهمم آیا اصلا مردم میرن این نوع فیلمو نگاه کنن یا نه. آقای بهشتی موافقت کرد. حالا دفتر پژوهش‌های فرهنگی 4-5 روز بعد از اینکه 4 روز بعد از اینکه این فیلم آمد توی شرح قصه میخواست همین فیلم مرثیه گم شده منو توی برنامه فوق‌العاده بگذاره. به این ترتیب من باید بعد از 3 یا 4 روز 4 روز بود این فیلم مرثیه گم شده رو میبردم به آپاراچی بدن. اون زمانم چهرم خب کمتر شناخته شده بود، شاید آپاراچی امروز هم نشناسه، یعنی اصلا وقتی اینو بردم به اون بدم خواستم وارد سینما بشم دیدم که عکس‌ها و پوسترهای در کوچه‌های عشق دارن ور می‌دارن. چی شد؟ هنوز 4 روز بیشتر نموند. وقتی رفتم پلو آپاراچی
بدون اینکه بگم من کیم گفتم اینو آوردم که میخواین امروز نشون بدین. به خدا قسم به جان بچه‌هام عین جملهش بود به من. گفت آقا بیچاره فیلمساز تهیه کنندش. گفتم چرا چی شد؟ گفت آقا این فیلم با حاشیه مگنت بود، این هد مگنت ما هم از اول انقلاب خرابه، شکسته، صدای سر سنم بود، هیچ کی نمیفهمید چی داره میگه. این بود که دیگه برش میدونیم دیگه. من حرفی ندارم، ولی باور بکنید اون چی که به شما میگم. تو سینمای دیگه که نمایش دادن دیگه چرا؟ جان؟ سینمای بقیه‌اش که نمایش داده شد، فقط شرق قصه‌اش این اتفاق افتاد. نه بقیه سینمایی نه، یه دونه سینما. یه سینما شرق. یعنی این فیلم فقط 4 روز نمایش داده شد توی شرق قصه؟ به صورت نمایش اونجوری، بعداً تک تک مثلا تو این شهر اون شهر یه جلسه نشون دادن. سلام. سلام. شما بچه کوچه بغلیمون نیستی؟ بله بله. 3-4 تا بودید اینجا بازی میکردید. شنیدم یکیتونم شهید شده. بله خدا بیامرزتش. خدا رحمتش کنه. ما بچه رو فرستادیم شیراز، اومدیم روز بعدش خودمون حرکت کنیم بریم. لعنتی ها امونمون ندادن، به این روز انداختنمون، زمینگیرمون کردن. ماشاءالله بزرگ شدید، نزدیک بود به جا نیارم. بله بابا بیا ببرش، خاکی شده. خب شما که برگشتید. بله. سلامتی. به خدا بازم بچه خودت کثیف کردی؟ آخه ما روزی چند مرتبه تو رو باید بشورم. به خدا خستم کردی. اگه ده به بابات نگفتم دعوت کنه. اما زود برمیگردیم، جنگ که تموم شد. خدا حافظ. سلامت. فکر نمی‌کردم دیگه برگردی. خیلی منتظرت شدم.